اگه سرتو خاروندی این شکلی قشنگ تر تمیز خاروندی، زیر ناخونات اگه پوسته جمع شد و روی پارچه کشیدی خشک بودن و بعد تیکه داشتن، این یعنی که پوست سرت خیلی خشکه و باید برای درمان این خشکی پوست سرت همین الان اقدام بکنی، وگرنه این آسیب میتونه به ریشه موهات بزنه و این بی‌آبی و خشکی پوستت میتونه باعث کلی از مشکلات بشه. اما از مشکلاتی که برای پوست سرت به وجود میاد و مشکلات خشکی که برای ساقه موهات به وجود میاد. اگه این کارو کردی و زیر ناخنات به جای پوسته یه حالت چربی طوری جمع شد، این هم داره بهت یه آلارمی میده که سرت زیادی چربه و باید سریعا این چربی رو کنترل بکنی که دچار ریزش موی شدید نشی خدای نکرده. اگه این کارو کردی و به جای چربی و پوسته مو لای ناخنات گیر کردن یا ریزشی شدید پیدا کردی هویی، این زنگ خطر اصلیه. میپرسی چجوری برای درمان باید اقدام بکنی؟ کافیه کلمه مشکل رو برام بفرستی، پیج من رو فالو داشته باشی، مثل 4000 مراجعه دیگه، مثل 4000 درمانجوی دیگه که تونستم به مشکلشون رسیدگی بکنم، برای تو هم یک مشاوره تخصصی انجام میشه و بر اساس نتیجه اون مشاوره برای تو یک درمان اختصاصی ارسال میشه. از که استفاده کردی پیام رضایت رو برام میفرستی.